اومدیم به یه سفر دیگه، اومدیم به ترکیه. امروز روز دوم جزیره کاس هستیم، اومدیم اسکلپیون و بعدش هم میریم به روستای من. خب بالاخره ما رسیدیم به روستای من، سیا ویلیج. البته اینو با ZIA می نویسنش، ولی خب تو تلفظی که انجام میدن میگن سیا. همونجوری که میدونید اسم منم سیاوشه، اسم کوتاش سیاس، مثل همین اسم کانال سیا ویوز. از موقعی گفتم میخوایم بریم سیا ویلیج، بعد یه دفعه یه سری نگاه کردن که میدونستن اسم من سیاوشه، اسم کوتاش سیاس، هم بود روستای سیاوش دیگه. گفتم پس دیگه به اسم من زدن دیگه، بریم روستای من. ماشینای BYD اینجا هم اومده تو جزیره. چینی‌ها این جزیره ها هم گرفتن دیگه. البته غیر از این، حالا که این بالا BYD دیدم تو شهرم یه سری از ماشینای برقی و اینا رو دیدم. حالا نمیدونم برقی بود یا نه نمیدونم، ولی یه سری ماشینای برقی BYD توی شهر بودن که به برق وصل داشتن شارژ می‌شدن. یه رستوران باحال با یه نمای خوب اینجا بوده. بریم بالاتر ببینیم چه جوریه. یکم من دوباره بیشتر به نفسم پس بیافتم. اینجوری بریم بالا ببینیم چه جوریه. شاید نمای بهتر، یه جای بهتر دیم. اگه ندیدیم دوباره برمیگردیم پایین، میایم همینجا تو این کافه میشینیم. از این کوه دارم میرم بالا، یاد این صخره‌هایی که اطراف دابلین بود افتادم. تو ایرلند اگه فیلم ایرلندی دیده باشید، یه سری صخره داره خارج از شهر، حالا باشه نیم ساعتی با قطار راه هستش تا اونجا. حالا توضیحات بیشترشو نمیدم، برید همون ویدیوی دابلین رو ببینید. اینم اسم سیا، واسه اینکه بدونید اینجا واقعا متعلق به منه، یا اسمش حداقل از رو من گرفته شده. این جلو صدای آب میاد، مثل آب شور ماننده آبی در جریان هستش. اوخی سگارو دیگه همینجور داشت میرفت بالا، دیدیم ته نداره دیگه، گفتیم وسطش یه جر بگیریم بریم به سمت پایین. یه آلاچیق این وسط دیدیم، گفتیم بریم این بری ببینیم تو آلاچیق چی پیدا میکنیم. Still echoes in my head. We would make the cutest couple. I didn't know you were playing, and I'm just saying you gotta weigh in. This is not something to die for. بنده خدا این همسفرهای ما داشتم مسیر برمیگشتم پایین، بعد بهشون گفتم بالا خبری بود، گفتم آره یه بالکن خوشگل بود میتونید از اون بالا پایین رو ببینی قشنگ. گفتن چقدره؟ گفتم راش زیاد نیستش، تقریبا 300 400 متره، بعد سر بالا اینو بریم. واقعا بعد برگشت برامشو گفت میتونیم بریم، گفتم شوخی کرد، همین بغل یه 30 40 متر دیگه بریم میرسه. گفت خب خدا رو شکر. حالا فعلا مغازه بسته است چون ما یکم خارج از فصل اومدیم، همه چی تعطیله. مغازه‌های سوغاتی فروشی دیگه تو دورترین نقاط یک شهرم که یه توریست با بذاره پیدا میشه و خوبش اینه که همه چی دارن دیگه. یعنی اگه شما چیزی یادتون بره یه جا تو مکان بعدی، قطعا مطمئن باشید میتونید یه بیاید و بگیریدش. کافه‌های خوشگلی داره اینجا دیگه، با این نمایی هم که جلوش داره حال میده، روح آدم تازه میشه. همون همسفرایی که اجازهشون کردم گفتم 300 متر مونده، من دیدن میگن دوباره دور دومته داری میزنی، گفتم آره، میگم بعد 3 دور باشه. گفت چی میشه وزن کم میکنی؟ گفتم نه من دارم وزن زیاد میکنم. داستانش برعکس، نوبتمون بود ما رو سر کار بزنیم. بالاخره ما اومدیم کافه نشستیم، سفارش دادیم که برامون یه نوشیدنی خنک بیاره بخوریم و برگردیم بریم محل قرار، سوار اتوبوس شیم بریم نمیدونم جای دیگه مونده یا برمیگردیم هتل. حالا در جریان میذارم تو. این محوطه این رستوران یه دونه آسیاب آبی هستش. میگفت آب از این بالا میاد پایین میرزه این تو، میرفت اینجا و از اینجا یه دونه از این پره ها بوده که این پایین بوده تو این زیر این سنگه، اونو به حرکت در میورده واسه میشه سنگ حرکت کنه و این از اینجا گندما رو میریختن اینجا و از اینجا آردو جمع میکرده. اینم از آسیاب آبی روستای سیا. خب اینم از این رستوران با اون نمای قشنگش و آدمای خوش برخوردش. بریم به سمت پایین که ببینیم اتوبوس اومده یا نه،
که حرکت کنیم بریم به سمت مکان بعدی یا سمت هتل. یادم رفته پلن چی بود. یا آسیاب بادیه تو این منطقه. یا آسیاب بادی اینجا قرن 17 و 19 تو این قرنا خیلی مرسوم بوده به خاطر وجود باد شدیدی که تو این منطقه هستش. اونم از اون سمت دریای اژه و اینا باد قوی داره، واسه همین آسیابای بادی اینجا مرسوم بوده. این استفاده می‌کردن واسه تبدیل گندم به آرد و دیگه نیرو برق اینا هم نداشته دیگه، لازم نداشته. با همون نیروی باد این کار انجام داد. یه سری پارچه هستش روی این پرا قرار میگیره، مثل بادبون کشتی عمل میکنه. باعث میشه بادو بگیره و شروع کنه به چرخیدن و کارش این بوده. حالا البته درش بسته است. اگه ویدیو هلند دیده باشید نمونهش هستش تو اونجا. این جمله‌ای که میگن این تقدیم نگاه زیبایتون، واقعا اینجا الان این جمله مصداق داره. این منظره تقدیم نگاه زیبایتون. اون هتل اونجا قشنگ اون ساختمونه اونجا تو منطقه، اون هتل رو میگن شبی 7000 یورو یه اتاقشه. از اونجا که همش من با دوربین دارم میچرخم، ویدیو میگیرم و فیلم میگیرم و عکس میگیرم، یه سری از همسفرها میگن میشه از ما عکس بگیری؟ یه مرد فکر کنم من دیگه عکس بردار حرفه‌ای، ولی خب دیگه تمام تلاشمو میکنم که یه عکس با زاویه خوب بگیرم واسهشون. از اونجا که دوستان عزیز، همکاران گرامی، روزبه یا عرفان شکایت می‌کنن آقا اینجوری بگی، تو این کات بگی، تو اون کات بگی، دیگه یاد گرفتم سری چیزا رو ازشون. همین سعی می‌کنم یه عکس خوب بگیرم واسهشون. سلامی دوباره. فقط اومدم این قلعه نیرتزیه از اینجا نشونتون بدم. سعی کردیم این را پیدا کنیم بریم ببینیم داخلشو، ولی خود آدمایی هم که اینجا هستن، یعنی با اون تورگایدمون صحبت کردیم، گفتش که من خودم اینجا فقط 2 بار شنیدم این قلعه باز شده و اونم اصلا هیچ اطلاعی نداره. روش نوشته که به طور موقت تعطیله، ولی عملاً هیچ تایمی نداره که مشخص باشه که باز هستش یا نه. تو اینترنت هم نگاه کنی زده بازه ولی میره اونجا تعطیله. به هر حال از این ورش اومدم فیلم بگیرم که ببینید چه شکلیه، از این ورش هم این قلعه رو ببینید. اومدم از اون بر قلعه دور بزنم، کل دیوارش رو ببینم چجوریه، ویدیو بگیرم. بعد چیز جالب دیدم، این سنگر رو اومدن تو بازسازی گذاشتن، برعکس گذاشتنش. یه سری دیواره رو خیلی آسیب زدن به خاطری که اومدن سنگ‌های مختلف رو از جای مختلف آوردن. بعد یه سری از اینا سنش به هم نمیخورده، زودتر آسیب میدیده. اون زمانی که اون سنگ موثر بوده کمتر و زیادتر بوده. بعدن اومدن با یه سری آجر و بعد ملات اومدن اینا رو تقویت کردن. بعد اونا آب شده، تغییرات شیمیایی داده، اومده اون سنگ‌های ماسه‌ای رو، سنگ‌های شنی رو خراب کرده. کلاً خرابکاری کردن تو این دیواره. این یه درخت معموله تو این جزیره، تو جزیره کاس پیدا میشه. تقریبا 80 تا 150 سال قدمتش میتونه باشه این درخته. و چیز جالبی که هستش، میگن این شاخه هاش موقع که رشد میکنه بعد رشد میکنه به سمت زمین و خود اون شاخه دوباره تبدیل میشه به تنه درخت دیگه. و دوستا همین این شکلی میشه، اینقدر عظیم جسته و خوشگل میشه.